سلام بچه ها، خوش اومدید به این ویدیو و میخوام این سری بحثی رو با هم دیگه انجام بدیم. بحث اینه که خب ما الان تمام کارامون رو انجام دادیم، کندوم رو بچه گیری کردیم و الان میخوایم به یه چیزی برسیم به اسم عسل و ما باید عسلمون رو برداشت بکنیم و این قانون رو باید رعایت کنیم. اسم قانونش رو میگذاریم 20-20. قانون 20-20 چیه؟ ببینید، من بچه گیریمو انجام دادم و به خودم میگم مثلا تو منطقه‌ای که داریم به اسم خارشتور و یونجه، خب میگم قولهای خارشتور و یونجه فلان روز، یعنی مثلا 10 تیر یا 15 تیر در میاد. خب 15 تیر در میاد، پس من باید توی ذهن خودم و مدیریتی که واسه این کندو دارم انجام میدم این قانون رو باید رعایت کنم و بگم این قانون 20-20 رو باید اجرا بکنم. قانون 20-20 چیه؟ 20-20 یعنی این که ما اولین ملکه‌ای که تخم‌ریزی میکنه واسه زنبور کارگر در نظر میگیریم. خب تا متولد شدن اون زنبور کارگر 20 روز طول میکشه. خب 20 روز طول میکشه که اون زنبور کارگر به دنیا بیاد. حالا خب ما عسل میخوایم، پس زنبور کارگرمون باید پرواز کنه و بره عسلمون رو بیاره و عسل کندو رو تامین بکنه. پس 20 روز طول میکشه تا بالغ بشه و وظایف که توی کندو رو داره انجام بده تا بتونه پرواز بکنه. پس شد 40 روز ما فرصت داریم تا کلونی قوی بسازیم که تا اون زمان عسلمون برسیم که ما هدفمون عسل و محصولات دیگه، محصولات ژل رویال، پرورش ملکه، گرد گل، برمون، همه توی بهاره. حالا تابستون ما باید بیایم عسلمون رو برداشت کنیم، پس باید این 20 روز 40 روز رو رعایت کنیم. پس این شد که باید الان جمعیت سازیمون رو انجام بدیم و اون جمعیتی که میخوایم بهش برسیم. امیدوارم بتونم مطلبی که این موضوع هست رو بهتون بگم. بچه دمتون گرم، واقعا کانال داره رشد میکنه با کمک حمایت شما و دارم سعی میکنم به 8 زبان دنیا زیرنویس بذارم که تمام کسایی که هستن و توی این دنیا، توی این کره زمین دارن زندگی میکنن ویدیوی من رو ببینن و ببینیم که یه ایرانی و ایرانیا کی هستن توی صنعت زنبورداری. بچه‌ها دمتون گرم بابت حمایتاتون، مرسی، واقعا سنگ تموم گذاشتید توی این کانال و حمایت هم کردید. اگه هم سوالی داری حتما توی کامنت ها بنویسید و من براش ویدیو بسازم. بچه‌ها دمتون گرم، تا ویدیو بعدی، خداحافظ.